तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा کریم با هم کار داشتی؟ بله خواهر بیا بشین. خواهر من خیلی نگران صبا شدم. اون کم کم داره دیوونه میشه. خدا نکنه کریم، کلمات مثبت بگو. امیدت به خدا باشه همه چی درست میشه. دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. خواهر خدا تو ناامیدی یه نوری نشونمون داده. روانشناس صبا میگه اگه صبا ازدواج کنه ممکنه که حالش دوباره خوب بشه. صبای ما میتونه خوب بشه خواهر. پس بسم الله، چرا که نه؟ برای صبامون یه عروسی درست حسابی میگیریم. خواهر روانشناس میگه باید با کسی ازدواج کنه که خیلی باهاش مهربون باشه، که بتونه وضعیت اعصاب و مشکلشو درک کنه و برای همین شرایطشو کامل بدونه. برای همین تصمیم گرفتیم که صبا رو بدیم به بگو دیگه صبا رو بدیم به پسرمون شاهرخ. چطور ممکنه؟ ازدواج صبا با شاهرخ؟ چطور مگه خواهر؟ آخه این کجاش انقدر عجیبه؟ خواهر من میدونم شاهرخ پسر یکی دونته و چقدر برای عروسیش آرزو داری. فکرشو نمی کردی عروسی مثل صبا داشته باشی. اما صبا دختر یکی دونه منه خواهر. الان نیاز به کمک تو و خواهرزادم دارم. آخه کریم، فاصله سنی صبا و شاهرخ خیلی زیاده. اون براش مثل خواهر کوچیکشه. ببین، ما میتونیم صبا رو به یکی هم سن و سال خودش بدیم. اما خواهر صبا رو نمیشه دست غریبه داد. صبا یکی رو میخواد که مهربون باشه و وضعیت روحی اونو بفهمه. کی براش بهتر از شاهرخ میتونه باشه؟ اما شاهرخ این ازدواج رو قبول نمیکنه. خب هیچ وقت تا حالا با این دید فکر نکرده. خب حالا فکر میکنه. چیز خاصی نیست که ازدواج فامیلی همینطوریه دیگه. اولش با هم مثل خواهر و برادرن، اما بعدش ازدواج همه چی رو درست میکنه خواهر. خواهر سعی کن مشکلمو درک کنی. صبا اصلا نمیتونه یه مرد غریبه رو تحمل کنه. شروع میکنه به جیغ و داد کردن. فقط از شاهرخ نمیترسه. خواهش میکنم شاهرخ میتونه به دخترم یه زندگی جدید بده. لطفا
متاسفم. واقعا متاسفم. اصلا فکرشم نمی کردم که مجبور بشم همه زندگیمو بدون آدمی که همه دنیام بود بگذرونم. ببخشید، واقعا خیلی اذیتتون کردم. دیگه تکرار نمیشه. فردا از اینجا میرم. کجا میری؟ هر جا. هر جا بری به پست همچین آدمایی میخوری. نظر من اینه که برگرد خونه خودت. برای زنا هیچ جمع‌تر از خونشون تو دنیا نیست. اونجا نمیرم. من نمیتونم با دست خودم بچه‌مو به کشتن بدم. خودمو بکشم بهتر از اینه که اونو از دست بدم. تصمیمت چی شد خواهر؟ خب من کل شب به این موضوع فکر کردم. من مشکلی ندارم که صبا عروسم بشه اصلا. اما چی؟ در این مورد اول باید با شاروخ حرف بزنم. خواهر، برای چی میخوای با شاهرخ حرف بزنی؟ اون به حرف تو گوش میده، فقط تصمیم تو باید بهش بگی. خواهر اون جواب رد بهت نمیده. من میدونم پسرم رو حرفم حرف نمیزنه، اما نفیسه حرف یه عمر زندگیه. برای همین حتما باید باهاش صحبت کنم. مگه نکریم؟ بله خواهر، هر طور صلاح میدونید. تو نگران نباش کریم، به خواهرت اعتماد کن. صبا هرچی برای تو عزیزه برای منم همونقدر عزیزه. منم مثل تو دلم میخواد خیلی زود خوب بشه. بله. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। तो की जाने प्यार کجا میری؟ मैं करा इंतजार तेरा। نمیدونم. तू दिल तू यो जान मेरी। मैं तेनू समझा कि وقتی نه مقصدی هست نه هدفی، از سفر برای چی؟ تا کی مثل خونه به دوشه از یه جا به جای دیگه فرار میکنی؟ بچه‌ای که به خاطرش خودتو تو درد سر انداختی.
اگه چیزیش بشه چی؟ شرایط طوری نیست که بتونی بیشتر ماجراجویی کنی. پس چی کار کنم؟ من هیچ چاره دیگه ای ندارم. خدایا، اشکای تو هم که انگار به هر بهونه منتظرن بریزن. بیا بشین. باید باهات یکم صحبت کنم. لطفاً. خب بهتره که دیگه گریه نکنی. تا بچت به دنیا بیاد میتونی همینجا بمونی. بعدش هر جا خواستی بری من جلوتو نمیگیرم. اما تا اون موقع اجازه نمیدم که جایی بری. اگه یکی مثل دکتر فرازا دیدی، خب منم امتحان کن. اینقدر که دیگه باید ریسک کنی. شوخی کردم. وقتی هیچ آشنایی نداری مجبوری به غریبه ها اعتماد کنی. میرم وسایلتو بذارم تو اتاق. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. صبا چطوری دخترم؟ چت شده عزیزم؟ دخترم امروز باز بی حوصله است. اشکالی نداره، بیا شیر بخور. بیا دخترم. از صبح چیزی نخوردی یا؟ صبحانت هم نخوردی. بیا دختر عزیزم، اینو بخور عزیزم، اینو بخور. چی شد صبا؟ به چی داری نگاه میکنی؟ دارم میافتم. من میترسم. مامان، بابا. به کسی که نمیگی نه؟ نه، قول میدم به کسی نگم. لطفاً آروم حالم بدی. خیلی میترسم. صبا. اما مامان شما که داشتی می اومدی اینجا. شاهرخ، یه حرف خیلی مهمی رو میخوام بهت بگم. برای همین میخوام بیای اینجا. چه حرف مهمیه؟ نمیتونم پشت تلفن بهت بگم شاهرخ. وقتی بیای اینجا بهت میگم. مامان فعلا نمیتونم بیام. اینجا یه مسئله مهمی هست.
مسئله؟ چه مسئله ای؟ فقط بدونید که پای زندگی یکی در میونه. واسه همین حتما باید اینجا باشم. پسرم پس کی میتونی بیای؟ نمیتونم بگم. یه 10 روزی میشه. باشه پس من منتظرت میمونم. خداحافظ. خداحافظ. یعنی چی پای کسی در میونه؟ دختر خوبم، دختر خوشگلم، از اینجا خوشت میاد؟ دیگه گریه نکنی یا بازی دوست داری؟ آره؟ چی کار داری میکنی؟ همینطوری آوردمش اینجا. برو ببینم. بدش به من. گفتم برو دیگه. گفتم برو. همینطوری آوردمش. بچه‌مو بده بهم. کوچیکه. گفتم برو. نزدیک نشو. بچه رو ولش کن. چی شده سبا؟ خواهش میکنم بده. چی شدی آخه دخترم؟ بچه ما آوردم بیرون بازی کنه. تو ساکت شو. سبا دخترم چت شدی؟ داره دروغ میگه. با چشای خودم دیدم داشت اینو میزد. داشت اینو میزد. نه باشه. داشت میزدش. ندیدیش. بهش نمیدم. بگو بره عقب وگرنه داشت میزدش. آره میزدش. آره عزیزم بده ببینم زخمی نشده باشه. بده عزیزه بده. نجاتش دادم باور. آفرین عزیزم. دختری خوب کردی دخترم. خوب کردی عزیزم. آفرین دخترم. نجاتش دادی. عزیزم. باشه عزیزم. باشه کریم. چی شده دخترم؟ چه شده؟ آروم باش دخترم. چه شده؟ چی شده؟ من اینجا من میشناسمش. چیزی نیست. من میرم آب بیارم. من میرم براش آب. برو بیارش. چیزی نیست دخترم. آروم باش. چیزی نیست عزیزم. آروم باش. چیزی نیست. آروم باش. خانم یه کاری کنید. حسابمو تصفیه کنید. چی میگی صابره؟ اون که نمیخواست دخترتو بخوره. از کجا معلوم؟ اون دیوونه است. صابره دختر من دیوونه نیست، فهمیدی؟ خانم جو الکی دلتون رو خوش نکنید. به حرف من گوش بدید پشیمون نمیشید. اینجور آدما رو تو خونه نگه نمیدارن. ممکنه به شما هم آسیب برسونه. من از تو نظری نخواستم. حد تو بدون. حسابتو تصفیه میکنم و زود از اینجا گم میشی میری. دیگه نمیخوام ریخته تو ببینم اینجا. فهمیدی؟ باشه میرم. منم دیگه نمیخوام تو همچی خونه ای کار کنم. دیوونه رو گذاشتن خونه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. انتظاره قهوه آقا. ممنونم. خانم غذا خورد؟ آقا براشون غذا بردم اما خانم قبول نکرد. تو اتاقن؟ نه آقا تو حیاتن.
तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझावां की ना तेरे बाजू लगदा जी तो की जाने प्यार मेरा मैं करां इंतज़ार तेरा तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझावां की ना तेरे बाजू लगदा जी همه کثیفن همه خیلی کثیف. این دستای من چقدر کثیفن، تمیز نمیشن، کثیفن همه. نکن نمیتونم بس کن تمیزشون اینجوری کنم. نکن خیلی خدا کثیفن. عزیز دلم. خیلی کثیفن. کثیف نیستن اینا دخترم. تو دنیا آدمای خوبم هستن. آره بس کن همه کثیفن. هیچ کس اینجا خوب نیست. هستن عزیز دلم، هستن، هنوز هستن. ببین مثلا پدر خودت یا مثلا شاهرخ من. داداش شاهرخ؟ آره شاهرخ خوبه مگه نه؟ عمه راست میگین، تو دنیا آدمای خوبم هستن. داداش شاهرخ خیلی خوبه، خیلی خوبه. کی میاد؟ دلم خیلی براش تنگ شده. آره خیلی زود میاد، خیلی زود میاد عزیزم. خیلی زود؟ پس زود میاد. داداش شاهرخ خوبه. خوبه. چه دارویی میزنین؟ ممکنه تو این شرایط برام ضرر داشته باشه. ریلکس باش. قبلا دکتر بودم، بعداً کمیسر شدم. خیلی هم خوب میدونم تو این شرایط باید چه دارویی داد. دارو هنوز یادم نرفته. زویا برای زنده بودن باید غذا خورد که تو نمیخوری. خودت که هیچ. حداقل به اون طفل معصوم فکر کن. دیگه کشتن نیاز نداره. خودت شدی دشمنش. الان میگم غذا رو بیارن. غذا حاضره؟ بله آقا. پس بهتره که بیاریش اینجا. چشم آقا. چی شد؟ اینو پایین نگه دار. بردارم. شالمو بردار دیگه. منتظر چی هستی؟
از کی همینطور منتظرت نشستم. چی شد؟ اول اجازه بگیر. اجازه چی؟ برداشتن شالم دیگه. بردارم. ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझावां की ना तेरे बाजू लगदा जी तू की जाने प्यार मेरा मैं करां इंतजार तेरा तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझावां की ना तेरे बाजू غذا فاضل समझिया समझिया दिल दिया गलियां समझिया मेरिया बाबा आजा तेरिया खुशबुआ लब दिया मेरिया सावा तेरे बिना من چم شده؟ خیلی دارم فکرمو درگیر مشکلات اون میکنم. दिल तो या जान मेरी मैं तेनू समझावां की ना तेरे बाजू سبو خانم تو اینجا چی کار میکنی؟ از اینجا برو، از اینجا برو، گفتم از اینجا برو. سبو خانم ببین چی میگم. نمیخوام چیزی بشنوم، گفتم از اینجا برو، وگرنه میکشمت. گوش کن ببین من چی میگم. سبو خانم میکشمت. از اینجا برو. چی شده؟ چی شده؟ گلومو فشار میداد. داشت گلومو فشار میداد. عزیزم منو میکشه، من میکشمش. خانم جان من فقط داروهاشون رو آورده بودم. باشه تو برو. دروغ میگه مامان، گلومو فشار میداد. تو از اینجا برو دیگه برو. گلومو فشار میداد. بس عزیزم بس. آروم باش دخترم. آروم باش عزیزم، کسی کاریت نداره. آروم عزیزم، نه عزیزم چیزی نیست. آروم باش. آروم بیا مادر. بیا عزیز دلم، بیا فدات شم. بیا عزیزم. ما اینجا منتظریم بعد خواهرت اصلا عین خیالشم نیست. حال صبا هر روز داره بدتر میشه. نفیسه حرفای احمقانه نزن. خواهرم صبا رو خیلی دوست داره، به اندازه من و تو هم براش نگرانه. پس چرا اینقدر طول میده که با شاهرخ حرف بزنه؟ با شاهرخ حرف بزنه فرقی نمیکنه. نمیشه به این زودی برای عروسی تصمیم گرفت. اگه دست من بود فوراً اینا رو عقدشون میکردم. خواهش میکنم برو از خواهرت بپرس ببین با شاهرخ حرف زده یا نه. نفیس صبر داشته باش، حرف بزنه میگه. صبر داشته باش. من صبر مبر ندارم. باشه تو همینطوری بگیر بشین، خودم میرم از خواهر میپرسم.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شما صدام کردین؟ آره. بفرما بشین. برای سلامتی هیچ کس خوب نیست کل روز تو اتاق باشه. بیا بیرون تو فضای باز. برای چی اینقدر از خودت ناراحتی؟ نمیشه که قبل مرگ مرد. برای زنده موندنم باید خوب زندگی کرد. زنده یا مرده یا آدما برای زندگی فرقی نداره. زندگی فقط باید بگذره. تو هر حالتی هم میگذره. اونو خیلی دوست داشتی؟ اونقدر که بدون اون از نفس کشیدنم شرمنده. من اینقدر تجربه ندارم، اما اینقدر میدونم که عشق به آدم شور زندگی میده. اگه کسی که عاشقشی ازت دور بشه دیگه نمیشه زندگی کرد. تا براتون اتفاق نیفته نمیفهمید که چقدر سخته. تو این دور زمونه با نفسا کی حواسش به کی آخه؟ شاهرخ گفت میخوام دکتر بشم، کریم کمکش کرد. بعد گفت میخوام برم تو پلیس، ما جلوشو نگرفتیم. کسی به بچه خودش انقدر نمیرسه که کریم به شاهرخ شما رسیده. خانواده شوهرت بعد فوتش محلت هم نذاشتن. الان لطفاً فکر نکن به خاطر اون محبت ها دارم انتقام میگیرم. نه، فقط قسمت مجبورمون کرده خواهرم. وگرنه کدوم مامان و بابا خوشش میاد خودش بگه بیایید خواستگاری دخترم. نفیسه، من نگرانی تو کاملا درک میکنم. راستشو بگو خواهر، تو نمیخوای که صبا خوب بشه؟ نه؟ کریم که انقدر به شما دوتا رسیدگی کرده، حالا تو روز سختی کمکش نمی کنید؟ اینطوری نیست نفیسه، تو اشتباه فکر میکنی. ببین این روزا شاهرخ خیلی سرش شلوغه، هر وقت بیاد بهش میگم. خب آخه چه کاری داره که نمیتونه 2 ساعت فقط 2 ساعت بشینه و باهات حرف بزنه ها؟ نفیسه، من نمیخوام اینو پشت تلفن بهش بگم. اون فعلا نمیتونه بیاد اینجا. خیلی خب تو برو پیشش ها. اصلا مگه نمیخواستی بری؟ بهتره پیشش باشی، راحت صحبت کنی. منم به کریم میگم زودتر برات بلیت بگیره ها. تو فقط حاضر شو که بری، باشه؟ فعلا کیه؟ خانم منم، فاضل. سلام خانم. سلام آقا فاضل. خانم برق به خاطر بارون رفته، موتور برقم روشن نمیشه. آقا گفتن براتون این شمع رو بیارم. باشه، ممنونم. راستی
بله. چیزه آقا اینجا تنهان؟ یعنی خانواده‌شون نیستن؟ خانم، آقا شاهرخ تازه منتقل شدن اینجا. من خیلی در مورد خانواده‌شون نمیدونم. چند روز پیش آقا گفت مادرشون دارن از لاهور میان. اتاقم تمیز کردم. کی میان؟ من اصلا خبر ندارم. میتونم برم خانم؟ بله، ممنون. خیلی ازش خوشم میاد مامان. خیلی زیاد. اینقدر زیاد که میخوام باهاش ازدواج کنم. زایا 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 دستمو ول کن. دارم میگم دستمو ول کن. خب ببین چی میگم. اونقدر شنیدم که دیگه تحمل ندارم. نباید اینجا میموندم. دارم میرم. عاشقی که گناه نیست. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا. دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.